میدونستید یکی از پیچیده ترین لوازم خونگی چیه؟ که همیشه هم پای ثابت خرید جهیزی است. بریم با هم ببینیم. پروهمیای عزیز سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. فاطمه ابراهیمی هستم به همراه تیم پروهم. محصولی که امروز میخوایم براتون نقد و بررسیش بکنیم و تا حالا تو پیج پروهم نقد و بررسیشو نداشتیم. محصول امروز ما ماشین لباسشویی دیو مدل DWK8240 هستش. اگه آنباکسینگ این محصول رو ندیدین میتونید به هایلایت های پیجمون رجوع بکنید. یکی از دلایلی که امروز تصمیم گرفتم این ماشین لباسشویی رو براتون نقد و بررسی بکنم قیمت مناسبشه. به نظر من با این وضع اقتصادی قیمت حرف اولو میزنه. هر چقدر یه محصول خوب و با کیفیت باشه ولی قیمتش بالا باشه یا به بودجه ما نخوره چه فایده ای داره؟ اما این ماشین لباسشویی به نسبت قیمتش مناسبه. قیمتش یه چیزی هولوهوش 13 میلیون و 500 تا 14 میلیون تومنه. البته خیلی جای تأسف داره که قیمت 14 میلیون تومن الان مناسب به حساب میاد. بگذاریم. اول میخوام یکم راجع به ماشین لباسشویی ها براتون حرف بزنم. ما کلاً 3 مدل ماشین لباسشویی تو بازار داریم. یه سری ماشین لباسشویی ها درب جلو باز میشن، یه سری ها درب بالا، یه سری از ماشین لباسشویی ها هم دو قلو هستن و در واقع قابلیت خشک‌کنو دارن. ماشین لباسشویی ها به 2 تا نوع اتوماتیک و نیمه اتوماتیک هم تقسیم میشن. ماشین لباسشویی که اتوماتیک هستن چه مدلی هستن؟ شما آب و برق رو وصل میکنید، پودر رو اضافه میکنید و حالا تنظیماتش رو انجام میدید و ماشین رو روشن میکنید. ماشین لباسشویی هایی که نیمه اتوماتیک هستن شما باید آب و دستی وصل بکنید. یا مثلا اگه دو قلو باشن خودتون باید دستی لباسا رو در بیارین مثلا بندازین تو اون قسمت خشک‌کنه. ولی در کل فرق اتوماتیک و نیمه اتوماتیک تو وصل کردن آبشه. موتورهای ماشین لباسشویی به 3 نوع تقسیم میشن: تسمه‌ای، گیربکسی و مگنتی. ماشین لباسشویی که موتوراشون مگنتی ان در واقع با مغناطیس کار میکنن که اصلا به نظر من توصیه نمیشه ماشین لباسشویی بخرین که موتوراشون مگنتی ان، چون بعد از مثلا میگن 3 سال به شدت به سر و صدا و لرزش میفته. ماشین لباسشویی هایی که موتوراشون تسمه‌ای ان سر و صدا و لرزش دارن. چرا؟ چون بعد از یه مدتی تسمه اصطلاحاً کش میاد یا بزرگ میشه. ولی ماشین لباسشویی که گیربکسی هستن سر و صدا و لرزش خیلی کمتری دارن. خب حالا از اینا که بگذریم بریم با هم دیگه ویژگی‌های این محصول رو ببینیم و کار کردن باهاش رو یاد بگیریم. این لباسشویی یکی از جدیدترین محصولات شرکت دیو هستش. شرکت دیو اومده مدل قدیمی ویوا 80 و یکم خفن‌ترش کرده این مدل جدید رو تولید کرده. حالا منظورم از خفن‌تر اینه که کیفیت مواد اولیه قطعات و ساختار کلی اومده محکم‌تر و بروزتر کرده. به نظر من طراحیش بد نیست، یعنی اگه بخوام مقایسه بکنم خب نسبت به بوش و اینا قطعا به پای اونا نمیرسه، ولی نسبت به محصولات ایرانی خب خیلی قشنگ‌تره، واقعا بد نیستش. بعد اینکه یه نکته مهم حالا بخوام بگم، کلا وقتی خواستین ماشین لباسشویی بخرین لرزش ماشین لباسشویی خیلی مهمه. اگه یادتون باشه اول ویدیو هم راجع به صحبت کردم. شرکت دیو اومده چیکار کرده؟ اومده همه تلاشش رو کرده که لرزش این دستگاهو کم بکنه که صدای کمی هم داشته باشه. حالا برای اینکه صداش و لرزشش کمتر باشه اومده موتورهای دایرکت درایو اضافه کرده. دایرکت درایو منظورم همون موتورهای گیربکسه که اول ویدیو گفتم که گیربکس باشه از همه صدا و لرزشش کمتره. شرکت دیو اومده این کارو کرده، اومده تسمه‌ای رو حذف کرده به جاش دایرکت درایو اضافه کرده. یه کار دیگه هم که اومده کرده بدنه جدید اکوبادی ضد لرزش هم اضافه کرده. یکی از موارد خیلی مهمی که تو خرید ماشین لباسشویی باید بهش توجه بکنید ظرفیتشه. در واقع ظرفیت ماشین لباسشویی معمولا از 5 کیلو هست تا 14-15 کیلو که این ماشین لباسشویی ظرفیتش 8 کیلوه که نرمال، خوبه، قابل قبوله. بعد اینکه یکی از موارد خیلی مهمه دیگه که باید بهش توجه بکنید دور موتوره. مثلا دور موتورها دیگه از 1000 هست، 1200، 1400 دیگه تهش 1600 که این ماشین لباسشویی 1400 یعنی 1400 دور در دقیقه، به عبارتی میشه 23 دور در ثانیه که واقعا خوب و قابل قبوله.
بعد دیگه بخوام راجع به این ماشین لباسشویی براتون بگم، یکی از قابلیت‌هایی که این ماشین لباسشویی داره قابلیت درام نسل جدیده. حالا این اصلا چه قابلیتی هستش؟ این قابلیت موجب افزایش سطح تماس لباس‌ها با مواد شوینده میشه و علاوه بر افزایش کیفیت شستشو از صدمه دیدن الیاف لباس‌ها هم جلوگیری میکنه. این جای پودر و مایشه، اینو که میبینید برای پیش شستشو اینجا فقط میتونید پودر بریزین. این برای شستشویی که بزرگتره، اینجا هم پودر میتونید بریزید هم مایه. این برای افزودنیات مثلا نرم کننده، سفید کننده، ماده معطر، از این چیزا میتونید اینجا اضافه بکنید. و اما جمع‌بندی، خب این ماشین لباسشویی مصرف انرژیش آ3+ ولی 35% از آ3+ کمتر انرژی مصرف میکنه. ظرفیتش 8 کیلوگرمه، 12 تا برنامه داره، گارانتی داره و اینکه کلا محصول خوبیه. قیمتش به شدت مناسبه. اول ویدیو گفتم 14 میلیون تومان حدوداً. ولی اگه بخوام از نقاط ضعفش بگم، طراحیش به نظرم میتونست زیباتر باشه. طراحی بستریش دارم میگم و این که یه نکته‌ای که هست، این که مثلا دیدیم ماشین لباسشویی بوشی قابلیتی دارن، اینکه شما مایه رو میریزی، پودر حالا یا پودر یا مایه رو میریزی، مثلا دیگه نمیخواد هر دفعه بریزی، خب تا 1 ماه دیگه این خودش میدونه چقدر برداره. ولی خب این همچین قابلیتی نداره دیگه. شما هر چقدر پودر یا مایه بریزی همونو کلش رو استفاده میکنه و اینم یکی دیگه از نقاط ضعفشه. ولی در کل کالای خوبیه به نظر من. امشب قراره بهتون یاد بدیم که چه شکلی کلا با ماشین لباسشویی دیو کار بکنین، چون اکثر ماشین لباسشویی دیو تنظیمات و برنامه‌هاشون عین همینه. پس با ما همراه باشید. خب این ماشین لباسشویی 12 تا برنامه داره، ولی اول از همه از این دکمه ها و حالا این صفحه شروع میکنم، بعد میرسیم به اون برنامه هاش. خب این دکمه پاور هستش. فقط قبل از اینکه حالا برم اینا رو بگم، یه چیزی بگم تا یادم نرفته. دفترچش بچه‌ها فوق‌العاده است. به نظر من این همه محصول دیدم، این بهترین دفترچه‌ایه که واقعا یک کالا میتونه داشته باشه. برای همین حتما دفترچه‌اش رو مطالعه بکنید. خیلی اطلاعات خوبی تو دفترچه‌اش هست. خب حالا بریم با هم دیگه اینا رو یاد بگیریم. این دکمه پاوره که خب برای روشن خاموش کردنه. وقتی اینو میزنید همچین صفحه‌ای رو براتون نمایش داده میشه. این دکمه استارت و پاز هستش که خب استارت که روشن شدنه، پاز چیه؟ مثلا الان من اینو روشن کردم، خب میخوام یه لباس دیگه اضافه کنم یا به هر دلیلی میخوام این دیگه کار نکنه ولی وسط مثلا مونده، نیم ساعت 40 دقیقه دیگه مونده، این دکمه پاز رو بزنید وای میسته، بعد دوباره استارت رو میزنید روشن میشه. خب بریم سراغ این صفحه. اول از همه از این آپشن شروع میکنم. وقتی اینو بزنید این 3 تا در واقع برنامه اینجا داره. خب دونه دونه بهتون توضیح میدم. این پیش شستشو هستش. پیش شستشو چی کار میکنه؟ برای لباسهای خیلی کثیف از این استفاده بکنید. حالا عملکردش این شکلیه که یه دور لباسها رو میشوره، بعد خوش میکنه، دوباره میشوره. این برای آبکشی اضافه است که خب اسمش روشه، یه مرحله آبکشی اضافه تر انجام میده. اینم برای اتوکشی آسانه، باعث میشه که وقتی دارین اتو میکنین لباسا رو راحت تر باشه، سهولتش بیشتر باشه. بعد اینکه اگر اینو پایینش نگاه کنید نوشته اکو سلف کلین 3 ثانیه هم تو پرانتز نوشته. اینو من 3 ثانیه نگه دارم، یه علامت بذارید 3 ثانیه قشنگ نگه دارم، یه علامت مثبت میاد اون بالا. خب این علامت چیه؟ این محفظه شستشوی همون درام و خودش میشوره، یعنی خودش رو میشوره. میتونید اینو بزنید، بعد استارت رو بزنید، این باعث میشه که خودش یه دور خودش رو بشوره، تمیز بکنه، جرمگیریاش و اینا رو بگیره. خب بریم سراغ بعدی. دکمه مای واش هستش. بذارید رو اینجوری کنم. خب دکمه مای واش هستش. حالا این چی کار میکنه؟ اسمش روشه دیگه. شما میتونید یه برنامه‌ای که خودتون دوست دارید رو تنظیم بکنید، سیو بکنید. مثلا من دوست دارم یه برنامه مثلا درست کنم دمای 60 درجه با اسپین 1000. خب بعد اینو میخوام سیو بکنم، 3 ثانیه اینو نگه میدارم، سیو شد این برنامه. حتی اگه دکمه پاورم بزنم دوباره روشن بکنم، این برنامه سیو توش. حالا این دکمه مای واش هم همینه دیگه. آره
این دیگه نکته‌ای نداره. خب بریم سراغ بعدی، دیلی باش. پایینش هم نوشته چایلد لاک 3 ثانیه. خب این عمل کرده با تأخیر، یعنی روشن میتونید مثلا اینو بزنید 2 ساعت، از 1 ساعت داره تا 12 ساعت. خب مثلا من الان اینو گذاشتم رو 2 ساعت، بعد دکمه استارت رو میزنم 2 ساعت بعد شروع میکنه به کار کردن. حالا چایلد لاکش چیه؟ اینو اگر 3 ثانیه نگه دارید قفل کودک توش فعال میشه. اینو 3 ثانیه نگه می‌دارید قفل کودک فعال میشه، دکمه استارت رو بزنید و 3 ثانیه هم دارید فعال میشه دیگه. بعد از اون نمیتونی کاری بکنی دیگه، قفل کودک. بعد اینکه بریم سراغ اسپین بعدی. گفتم بهتون که این ماشین لباسشویی تا 1400 دور موتورشه. خب ولی از 800 میتونید بهش برنامه بدید. این که قوطه‌وریه. خب یعنی چی قوطه‌وری؟ یعنی بعد از اینکه حالا آب کشی رو انجام میده، خب اینا همجور قوطه‌ور میمونن بعد تو آب. بعد اینکه این دکمه بدون خشکونه. خب بعد اینکه دستگاه آب رو تخلیه میکنه تو این و همین دیگه، اینا همجوری میمونن ولی دیگه خوش نمیکنه، آب رو فقط تخلیه میکنه. این دوره موتور 800، این دوره موتور 1000، اینم دوره موتور 1400 که بالاترین دوره موتور هستش. بعد اینکه همین اسپین اونلی هم که داره، فقط اسپین اونلیش چیه؟ اینکه شما لباسا مثلا فکر کنید یه سری لباس خیس دارین میخواین خوش بکنید با این، وقتی که دکمه استارت رو زدید تا 2 ثانیه بعدش این اسپین اونلیه رو بزنید، لباسا رو بذارید توش، چیز میشه دیگه، خودش خوش میکنه. صرفا حالا شستشو نداره، فقط خوش کنه. بعدی هم دکمه تمپه که واسه درجه حرارته که این شستشوی آب سرده، بعد 30 درجه، 40 درجه، 60 درجه و بالاترین درجهش هم 95 درجه است. خب بریم با هم دیگه اینا رو یاد بگیریم. فقط قبلش چون چیزی رو نمیخوام اصلا جا بندازم، اینا رو یه توضیحی بدم. خب اینا میدونید چیه؟ این اولیه نشانگر مرحله پیش شستشو. گفتم مرحله پیش شستشو چیه دیگه؟ این در واقع مرحله شستشو رو نشون میده، این مرحله آبکشی رو نشون میده، این هم مرحله خشک‌کن رو نشون میده. خب دیگه همه اینا رو گفتم واسه این صفحه و این قسمت. بریم سراغ اینا. بچه‌ها میگم دفترچه‌اش خیلی کامله، یه سری اطلاعات خیلی خوب هست که تو دفترچه‌اش گفته، حتما بخونید. اولی خب کتونه برای لباسای، میگم پنبه، کتون، حوله، ملافه، حالا همه رو دوباره اینجا کامل توضیح داده، حتی گفته چه دمایی مناسبه که باهاش بشورید. بعد اینکه بعدی برای لباس‌های الیاف مصنوعی، بعدی برای لباس‌های بیرونیه، بعدی شستشوی دستیه که فقط برای لباس‌های ظریفه که مثلا میگه با آب سرد و دمای 30 درجه بشورید. می‌بینید بیشتر از اینم نداره دما. خب نمیذاره مثلا با دماهای بالاتر بشید. این برای کویک واشه یا همون برای لباسایی که مثلا خیلی کثیف نیستن، این از این میتونید استفاده بکنید. این برای لباسهای پشمیه. این بیبی کر برای در واقع لباسای کودک و لباسای بچه و اینا. این برای لباسای تیره است. این برای لباسای ترکیبیه، مثلا شما کتون ریختی، هم مثلا لباسای ترکیبی مثلا کتون ریختی، لباس مثلا ظریف ریختی. بعد این برای آبکشی و خشک‌کنه که این فقط با آب سرد، می‌بینید با هیچ دمای دیگه انجام نمیشه. بعد این دلیکیت برای لباسای حساس و ظریفه که فقط هم با آب سرد، بیشتر از دور موتور 800 هم نمیشه. این برای چیز دیگه، تیشرته که همین دیگه، اینم برای تیشرته دیگه. خب بعد اینکه میگم برای اطلاعات بیشتر حتما به دفترچه‌اش رجوع بکنید. بهتون مثلا گفته چه دمایی مناسبه و اینا، حتما دفترچه‌اش رو بخونید. ممنون که منو تا این لحظه همراهی کردید. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه و ما رو تا ویدیوهای بعدی همراهی کنید.